اگه دوست داری این افکت خفن رو یاد بگیری حتما ادامه ویدیو رو ببین. همراهان گرامی سلام، مهدی هستم از کانال تایم تو لرن. یه طرفند دیگه از فتوشاپ رو براتون آماده کردم. خب بریم که اون ادیت باحال رو بسازیم. ابزار تایپ تول رو بردارید و یه متنی به این شکل بنویسید. خب چشم لایه رو خاموش کنید. ابزار لاین تول رو انتخاب کنید. یک خط اینجوری ایجاد کنید. فیل و استروکش رو روی رنگ مشکی قرار بدید. ابزار الیپس تول رو انتخاب کنید. یک دایره به این شکل رسم کنید. مجددا فیل و استروکش رو روی مشکی قرار بدید و به انتهای این خط بچسبونیدش. حالا کافیه از بنای ادیت دیفاین براش پرزنت رو بزنید و یه اسم براش بذارید و اوکی کنید. حالا این دوتا لایه رو پاک میکنید. خب چشم لایه رو روشن کنید. روی لایه راست کلیک کنید. کرییت ورک بس رو بزنید. یک لایه جدید ایجاد کنید. مجددا چشم لایه رو خاموش کنید. ابزار براش رو انتخاب کنید. سایز اون رو مشخص کنید و کافیه که کلید اینتر رو بزنید تا این افکت جذاب برای شما ساخته بشه. میتونید چشم این لایه هم روشن کنید تا به این شکل در بیاد. اگه ویدیو رو دوست داشتی کانال ما رو سابسکرایب کن، ویدیو رو لایک کن و یه کامنت هم برامون بذار. ممنون از نگاهتون.